تونستن مثلا که تاجیکستانی زیبای من، تاجیکستانی رعنای من، تاجیکستانی آبادی من، هرچی گفتم ممکن بود. ولی چرا میگه تاجیکستانی آزادی من؟ زیرا این کلمه آزاد یکی از کلمه های اساسی سرود ملی ما است و معنای صاحب استقلال. مهمترین فرق جمهوری تاجیکستان از همه دولت‌هایی که تا امروز داشتیم همین آزاد بودنش است. بنابراین استاد نمیگه زیبای من، رعنای من، آبادی من، میگه تاجیکستانی آزادی من. این دقیق ترین سخن سیاسی است. تاجیک‌ها در نهایت همین حقوق را به دست آوردن که خودشان قرار سیاسی قبول میکنند و خودشان سیاست داخلی و خارجیشون رو معین میکنند. نام یعنی استقلال، نام یعنی تاجیکستانی آزادی من.